بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صلوات بر سید و سالار شهیدان حضرت ابا عبدالله حسین علیه السلام و درود بر شما بینندگان گرامی. من عمار حسینی با خبر شبانگاهی از استودیوی خبر شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در شهر مقدس کربلا در خدمت شما بینندگان محترم هستم. با هم بپردازیم به سرخط خبرهای امشب. سازمان ملل 700 هزار کودک مبتلا به سوء تغذیه در افغانستان به درمان دسترسی ندارند. افزایش تاریخی بودجه امنیتی برای مساجد در بریتانیا به منظور مقابله با نفرت پراکنی. درخواست فوتبالیست های زن برای پایان همکاری فیفا با آرامکو. و مسجدی 200 ساله در تهران محل توبه دزدان و مطربان. وقت شما بخیر. سازمان بهداشت جهانی گفته است که رقم کودکان مبتلا به سوء تغذیه در افغانستان به حدود 3 میلیون نفر میرسد. این سازمان با اشاره به کاهش بودجه کمک‌های بشری در افغانستان گفته است که در حال حاضر دست کم 700 هزار کودک مبتلا به سوء تغذیه در این کشور به معالجه حیاتی دسترسی ندارند و این بیماری از کودکان قربانی می‌گیرد. به گفته این سازمان به دلیل مشکلات در نظام بهداشتی و دسترسی نابرابر مردم به خدمات بهداشتی به ویژه در مناطق روستایی، کشور افغانستان با تهدیدات بیشتری در این راستا مواجه است. بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. دبیرخانه مسجد کوفه با همکاری اداره آثار باستانی نجف نخستین مرحله بازسازی قصر دارالعماره را آغاز کرد. این قصر که در سال 17 هجری ساخته شده از آثار باستانی مهم تاریخی اسلامی است. هدف بازسازی حفظ آثار باقی مانده و توجه به رویدادهای تاریخی این مکان است. سازمان بهداشت جهانی اعلام کرد که مصر بیماری مالاریا را به طور کامل ریشه‌کن کرده است. این بیماری در مصر از دیرباز وجود داشته و اکنون با این موفقیت کشور به دستاوردی بزرگ دست یافته است. سالانه بیش از 400 هزار نفر در جهان بر اثر مالاریا جان خود را از دست می‌دهند. وزارت کشاورزی بنگلادش اعلام کرد که سیل امسال بیش از 1 میلیون تن برنج را نابود کرده است. باران‌های موسمی در ماه‌های آگوست و اکتبر جان دست کم 75 نفر را گرفت و میلیون‌ها نفر را تحت تأثیر قرار داد. خسارات کشاورزی کل کشور حدود 380 میلیون دلار برآورد شده است. با ثبت 2 مورد جدید فلج اطفال در سند جنوبی، تعداد کل مبتلایان در پاکستان به 39 مورد رسید. پاکستان و افغانستان تنها کشورهایی هستند که ویروس فلج اطفال در آنها گردش دارد. مقامات پاکستانی در 28 اکتبر کمپین واکسیناسیون سراسری برای 45 میلیون کودک زیر 5 سال را آغاز خواهد کرد. سیل‌های اخیر در بنگلادش 1,100,000 تن برنج را نابود کرده و دولت را به افزایش واردات وادار کرده است. این سیلاب‌ها در 2 موج بزرگ در اوت و اکتبر رخ دادند و دست کم 75 کشته و میلیون‌ها نفر را تحت تأثیر قرار دادند. دولت تصمیم به واردات 500,000 تن برنج گرفته است. در آتش سوزی اخیر در یک ساختمان آپارتمانی در کارولینای شمالی نسخه ای از قرآن کریم به طرز معجزه آسا سالم ماند. این آتش سوزی تقریبا همه چیز را تخریب کرد و بیش از 20 نفر را مجبور به ترک خانه هایشان کرد. خوشبختانه تمامی ساکنان بدون آسیب دیدگی از حادثه خارج شدند.
در روز 3 اکتبر 2023 روز درهای باز مساجد، هزاران مسلمان با شعار زندگی مهم است، هر زندگی ارزشمند است، به استقبال بازدید کنندگان رفتند. شورای هماهنگی مسلمانان بر اهمیت زندگی در تمام اشکال تاکید کرد. حدود 1000 مسجد در آلمان در این رویداد به شناخت و تبادل نظر کمک کردند. مسجد فضل، اولین مسجد لندن، در 19 اکتبر 2024 به 100مین سالگرد خود رسید. این مسجد به عنوان مرکزی برای گسترش اسلام در غرب شناخته می شود. ساخت آن عمدتاً از طریق کمک‌های زنان جامعه اسلامی تأمین شد. سنگ بنای آن در اکتبر 1924 گذاشته شد. گارد ساحلی اسپانیا بیش از 231 پناهجو را از یک قایق فرسوده در نزدیکی جزایر قناری نجات داد. در میان نجات یافتگان 14 زن و 3 کودک بودند. از ژانویه تا اکتبر 2025 بیش از 32,000 پناهجو از غرب آفریقا به جزایر قناری رسیدند که افزایش 40% نسبت به سال گذشته داشته است. مسجد رسول اعظم صلی الله علیه و آله در ساحل مطرح استان مسقط عمان نمادی از معماری سنتی اسلامی است. این مسجد متعلق به مهاجران قدیمی هندی تبار است که بیش از 500 سال در عمان حضور دارند. بیشتر آنها از شیعیان عمان هستند که مناسک مذهبی خود را آزادانه برگزار می کنند. دولت بریتانیا به منظور مقابله با افزایش حملات نفرت پراکنی نزدیک به 3 میلیون پوند بودجه امنیتی به مساجد و مکانهای عبادت اختصاص داده است. این میزان کمک در سال 2023 به طور قابل توجهی افزایش یافته و در واکنش به موج فزاینده اسلام حراسی و حملات اخیر ارائه شده است. با این حال تعداد درخواست‌های امنیتی از مساجد نشان دهنده عدم آگاهی و مشارکت کافی در این طرح است. به گزارشی که همکارم در این زمینه تهیه نموده توجه فرمایید. دولت بریتانیا در واکنش به افزایش حملات نفرت پراکنی مبلغی نزدیک به 3 میلیون پوند را از ردیف بودجه‌های امنیتی برای مکان‌های عبادت به مساجد و مکان‌های مرتبط در سال تحصیلی 2023 تا 2024 اختصاص داده است. این میزان در مقایسه با تنها 73,000 پوند در سال‌های 2016 تا 2017 افزایش چشمگیری را نشان می‌دهد. با وجود افزایش بودجه، برخی نهادها اعلام کردند که این طرح به طور کامل نتوانسته چالش‌های واقعی را منعکس کند. پس از حملات 7 اکتبر به اسرائیل، شمار حوادث ضد اسلامی به بالاترین میزان در 14 سال اخیر رسیده و نهاد نظارتی گزارش داده که بین 7 اکتبر 2023 تا 30 سپتامبر 2024 4971 حادثه ضد اسلامی ثبت شده است. تنها 304 درخواست امنیتی از مساجد و مؤسسات اسلامی در سال 2023 به ثبت رسیده است، در حالی که تعداد کل مساجد و نمازخانه ها در بریتانیا بیش از 2000 تاست. عدم آگاهی بسیاری از مساجد نسبت به وجود این بودجه و مشکلات در فرایند درخواست از جمله چالش هایی است که باید برطرف شوند. تحلیلگران معتقدند که با توجه به حملات اخیر و افزایش اسلام حراسی، امنیت مساجد بیش از پیش ضروری به نظر می رسد. نیاز به اتخاذ تدابیر بیشتری برای حفاظت از مؤسسات اسلامی در برابر تهدیدات احساس می شود. بیش از 100 فوتبالیست زن حرفه‌ای در نامه‌ای به فیفا خواستار پایان همکاری این فدراسیون با آرامکو، شرکت ملی نفت عربستان شدند. آنها به نقض حقوق زنان و برخوردهای سختگیرانه عربستان اشاره کردند و این همکاری را آسیب زننده به ورزش دانستند.
عربستان اخیراً در ورزش سرمایه گذاری کرده اما با انتقادات بین المللی مواجه است. فیفا اعلام کرد که همکاری با آرامکو ادامه دارد و بخشی از درآمدها برای توسعه فوتبال زنان اختصاص خواهد یافت. آرامکو هنوز به این درخواست ها واکنش نشان نداده است. مسجدی 200 ساله در چهارراه‌سیروس تهران که به عنوان محل توبه دزدان و مطربان بنا شده به نام مسجد امام حسن مجتبی علیه السلام شناخته می شود. این مسجد در دوره قاجار ساخته شده و به دلیل معماری زیبا و تاریخی و تاریخچه جذابش توجه هنردوستان و گردشگران را به خود جلب کرده است. با هدف توبه از گناهان، بانیان آن سعی داشتند تا این مکان را به نشانه از تغییر و تحول اجتماعی تبدیل کنند. همکارم در گزارش خود این موضوع را روایت نموده که با هم می‌بینیم. مسجدی 200 ساله در چهارراه سیروس تهران به عنوان محل توبه دزدان و مطربان پایتخت بنا شده است. این مسجد در سال 1216 هجری شمسی و در دوره سلطنت محمدشاه قاجار به نام‌های چالانچی خان و تالانچی خان شناخته می‌شد و امروزه به مسجد امام حسن مجتبی علیه السلام معروف است. این بنای تاریخی در خیابان 15 خرداد شرقی بالاتر از چهارراه سیروس و در کوچه آلاغا واقع شده و در سال 1352 به همت امام جماعت وقت و تجار محل مرمت و بازسازی شد. بنای قبلی آن به طور کامل از بین رفت و به دلیل موقعیت جغرافیاییش به مسجد ملا قدیر نیز شهرت دارد. نویسندگان و تاریخ نگاران به نامهای اولیه این مسجد اشاره کرده و توضیح می دهند که چالانچی به معنای مطرب و تالانچی به معنای دزد است. بانیان این مسجد با هدف توبه از گناهان خود این مکان را بنا کردند تا در سایه آن شاهد روشنایی و تغییر در زندگیشان باشند. مسجد امام حسن مجتبی علیه السلام نه تنها از نظر تاریخی حائز اهمیت است، بلکه به عنوان نشانه‌ای از تغییر و تحول اجتماعی در دل تهران قدیم باقی مانده و توجه هنردوستان و گردشگران را به سوی خود جلب می کند. این مکان با معماری زیبا و داستان‌های جذابش نمادی از اراده انسان‌ها برای تغییر و نیکوکاری است. سازمان غذا و کشاورزی ملل متحد اعلام کرده که 3 نفر از هر 4 نفر در افغانستان به کشاورزی وابسته اند. این سازمان به مناسبت روز جهانی غذا اعلام کرد که از هر 3 نفر 1 نفر به دلیل شوک‌های اقلیمی و بی‌ثباتی اقتصادی با ناامنی غذایی مواجه است. پس از تسلط دوباره طالبان بر افغانستان، بیکاری و فقر افزایش یافته و بسیاری از شهروندان از نبود فرصت‌های شغلی شکایت دارند. وضعیت اقتصادی به شدت بر معیشت مردم تأثیر گذاشته است. هنر سنتی قلمزنی اصفهان به عنوان یکی از صنایع دستی ارزشمند ایران به ثبت جهانی رسید. این موفقیت تاریخی نتیجه تلاش‌های مستمر در حفظ و رونق این هنر با قدمت 1000 ساله است. ثبت جهانی قلمزنی امید به توسعه و توجه بیشتر به این هنر با ارزش را افزایش می‌دهد. به گزارشی که همکارم در این زمینه تهیه نموده توجه فرمایید. هنر سنتی و ارزشمند قلمزنی اصفهان به عنوان یکی از شاخص‌های صنایع دستی ایران به ثبت جهانی رسید. این موفقیت بزرگ نتیجه تلاش‌های مستمر در ثبت این هنر به عنوان میراث فرهنگی و هنری ایران است. این هنر که شامل تزئین و کندکاری نقوش بر روی اشیاء فلزی به ویژه مس، طلا و برنج است، قدمتی بیش از 1000 سال در اصفهان دارد و نسل به نسل منتقل شده است. ثبت جهانی قلمزنی گامی مؤثر در حفظ و رونق صنایع دستی و فرهنگی اصفهان به شمار می رود. با ثبت این هنر دیگر کشورها نمی توانند ادعایی در این زمینه داشته باشند
و این موضوع به ویژه در برابر کشورهایی که سعی در سطح مشابهی داشتند اهمیت ویژه‌ای دارد. همچنین بر اهمیت تبلیغات و بازاریابی در این حوزه تأکید شده و از هنرمندان خواسته شده است تا نشان جهانی قلمزنی را بر روی محصولات خود درج کنند تا اصالت و کیفیت این هنر به اثبات برسد. با ثبت جهانی قلمزنی انتظار می رود که زمینه‌های جدیدی برای رشد و توسعه این صنعت فراهم آید و توجه بیشتری به این هنر با ارزش جلب شود. مجلس سنای پاکستان روز گذشته لایحه اصلاحیه شرکت‌های بانکی را تصویب کرد. هدف این لایحه تقویت چارچوب قانونی بانکداری اسلامی در کشور است. لایحه به حمایت از تجارت بانکداری اسلامی کمک می‌کند و نقش نظارتی بانک دولتی پاکستان را تقویت می‌کند. همچنین روند ثبت شکایات مشتریان را آسان‌تر می‌سازد. دولت پاکستان سالها پیش به ترویج بانکداری اسلامی متعهد شده و بانک مرکزی طرحی تحت عنوان اسلامی کردن سیستم مالی پاکستان ایجاد کرده است. این اقدامات به افزایش شمول مالی در کشور کمک خواهد کرد. و خبر پایانی امشب، هیئت امنای صندوق جامعه اسلامی هنگ کنگ تصمیم به افزایش تعداد رستوران‌های دارای مجوز حلال دارد. هدف این ابتکار جذب بیشتر گردشگران مسلمان است. برنامه ریزی شده که تعداد رستوران‌های حلال از 142 به 500 تا سال 2025 برسد. مدیر اجرایی نهاد مشاغل گردشگری را به ارائه خدمات بهتر به گردشگران مسلمان تشویق کرده است. پیشنهادات شامل تهیه فهرستی از رستوران‌های حلال و تشویق هتل‌ها به ارائه نمازخانه و سایر امکانات برای این گردشگران است. این اقدامات به ارتقای تجربه گردشگران مسلمان کمک خواهد کرد. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. سازمان ملل 700 هزار کودک مبتلا به سوء تغذیه در افغانستان به درمان دسترسی ندارند. افزایش تاریخی بودجه امنیتی برای مساجد در بریتانیا به منظور مقابله با نفرت پراکنی. درخواست فوتبالیست های زن برای پایان همکاری فیفا با آرامکو. مسجدی 200 ساله در تهران، محل توبه دزدان و مطربان. سازمان ملل متحد از هر 4 نفر در افغانستان 3 نفر برای ادامه بقای خود به کشاورزی وابسته اند. هنر قلمزنی اصفهان به ثبت جهانی رسید. تصویب لایحه تقویت بانکداری اسلامی در سنای پاکستان. و ابتکار هنگ کنگ برای جذب گردشگران مسلمان. عزیزان بیننده، از اینکه تا پایان این بخش خبری با ما همراه بودید سپاسگزاریم. اللهم اجل ولیک الفرج، یا علی خدایا رو نگهدارتون.